سلام علیکم شاگردان نهایت ارجمند. خدا کنه که جور و صحتمند باشید. به ادامه درس قبلی که تداخل امواج نوری بود، بخش مسائلش مهم است. خواستیم در این لکچر مسائل حل کنیم در دو مسئله که تفاوت رای نوار روشن و تفاوت رای نوار تاریک از منابع است و همچنان فاصله نوار روشن از نوار مرکزی و فاصله نوار تاریک از نوار مرکزی که 4 فرمول میشه. سوال اول قسم کار میکنیم که تفاوت راه نوار هشتم روشن از منابع S1 و S2 چند است. در این مثال میبینیم که نوار روشن خواسته شده. برای قیمت M داریم 8. قیمت دلتا یا D2 منفی D1 نامعلوم است. تفاوت رای نوار روشن ضریب تام طول موج است، یعنی M لامدا است. قیمت M وضع میکنیم. دلتا مساوی است به D2 منفی D1 مساوی است به 8 لامدا. اگر این مثال برای نوار تاریک کار کنیم، یعنی تفاوت راه نوار هشتم تاریک از منابع S1 و S2 چند است. این مثال است، فقط تفاوت در نوار تاریک و نوار روشن است. قبلا روشن کار کردیم، حالا نوار تاریک کار میکنیم. باز هم میبینیم که M 8 است، اما دلتا یا D2 منفی D1 این مرتبه فرق میکنه، یعنی ضریب تام طول موج نیست بلکه نصف ضریب طاق طول موج است. بنابراین داریم دلتا یا D2 منفی D1 مساوی به 2M منفی 1 لامدای بر 2. دلتا یا D2 منفی D1 مساوی است. به جای M 8 وضع میکنیم چون نوار هشتم است. 2 ضرب 8 منفی 1 لامدای بر 2. 2 8 16 16 منفی 1 15. دلتا یا D2 منفی D1 مساوی است به 16 منفی 1 15. 15 لامدای بر 2. 15 تقسیم 2 7.5 لامدا. حالا برعکسی مثال کار میکنیم. حالا برعکسی دو مثال کار میکنیم، یعنی تفاوت را داده میشه، شماره نوار خواسته میشه. مثلا تفاوت رای نوار شماره چندم یا کدام نوار روشن 15 لامدا است. تفاوت رای نوار شماره چندم یا کدام نوار روشن 15 لامدا است. بر ما دلتا داده شده یا D2 منفی D1 داده شده که 15 لامدا است. حال به جای دلتا یا D2 منفی D1 M لامدا وضع میکنیم چون نوار باز هم روشن است و این میشه 15 لامدا. از اینجا قیمت M به اساس مشابهت یا ای که لامدا به لامدا اختصار
m مساوی به 15، یعنی نوار شماره 15 روشن. این مثال بیاین که برای نوار تاریک هم کار کنیم. مثلا تفاوت رای نوار شماره چندم یا کدام نوار هفده لمدای بر 2 می شود. تغییر دادیم قیمت را. تفاوت رای شماره چندمه یا کدام نوار، البته تاریک، نوار تاریک 17 لمدای بر 2 است یا می شود. چون نوار تاریک است باز هم قیمت دلتا یا D2 منفی D1 داده شده که 17 لمدای بر 2 است. به جای دلتا یا D2 منفی D1 2m منفی 1 لمدای بر 2 مساویس به 17 بر 2 لمدا. لمدا به لمدا اختصار، 2 به 2 اختصار داریم که 2m منفی 1 مساوی به 17. از اینجا داریم 2m یک او طرف مساوات میبریم، 17 و 1 18. اطراف تقسیم 2 میکنیم، m مساویس به 18 بر 2 یا 9. پس شماره نوار 9 است، یعنی تفاوت رای نوار نهم تاریک 17 لمدای بر 2 میشه. یک مثال دیگه کار میکنیم که باز هم تفاوت رای نوار داده شده، البته نوار تاریک، اما شماره نوار معلوم نیست که اکثر سوالا در کنکور هم میبینین که شماره نوار تاریک میایه و نامعلوم میباشه. مثلا تفاوت راه کدام نوار تاریک به طور مثال 31 لمدای بر 2 است. ببینین اینجا شماره نوار معلوم نیست، فقط تفاوت را معلوم است، یعنی قیمت دلتا یا D2 منفی D1 داده شده که 31 لمدای بر 2 است. به جای دلتا یا D2 منفی D1 وضع میکنیم 2m منفی 1 لمدای بر 2، چون نصف ضریب طاق طول موج است مساوی به 31 لمدای بر 2. لمدای بر 2 به لمدای بر 2 اختصار یا یکی از مشابهت استفاده میکنیم و اینجا داریم 2m منفی 1 مساوی به 31. 2m مساوی است به 1 او طرف مساوات میبریم 32 میشه، اطراف تقسیم 2 میکنیم 32 بر 2 که 16 میشه. پس پیدا شد که شماره نوار تاریک 16 است، یعنی تفاوت رای نوار شماره 16 تاریک 31 لمدای بر 2 است. میریم به مثال های دیگه که مثال های دیگه مربوط فاصله نوارهای روشن یا تاریک از نوار مرکزی است. یک کم تفاوت داره، این تفاوت را بود و او فاصله است. تفاوتش در همین قسمت است. البته یک مثال کار میکنیم بر هر دو نوار، فقط فاصله این نوارها را از نوار مرکزی پیدا میکنیم. فاصله نوار روشن و تاریک شماره به طور مثال 5 از نوار مرکزی را در صورت دریابید
که طول موج نوری 1 میکرومتر، فاصله منابع از پرده 1 متر یا 100 سانتی و فاصله میان منابع 1 میلیمتر باشد. این سوال دو جز داره. یک مرتبه فاصله نوار روشن از نوار مرکزی پیدا میکنیم، البته شماره پنجم، و مرتبه دیگه فاصله نوار تاریک پنجم از نوار مرکزی پیدا میکنیم. شماره نوار بر هر دو حالت هم روشن هم تاریک 5 است. فاصله میان منابع 1 میلیمتر است که 1 میلیمتر 10 به نمای منفی 3 متر میشه. فاصله منابع از پرده یا برعکس 1 متر است و لمدا یا طول موج 1 میکرومتر داده شده که 10 به نمای منفی 6 متر میشه. از ما اکس پنجم روشن و اکس پنجم تاریک خواسته شده. اول روشن پیدا میکنیم. اکس ام روشن، نوار روشن، مساوی است با ام لمدا دی بر دی. ما گفته بودیم که فاصله نوار روشن از نوار مرکزی ضریب تام طول موج است، بنابراین ام لمدا دی بر دی. قیمت گذاری میکنیم در فرمول. اکس 5 مساوی است با جای ام 5 طول موج 10 به نمای منفی 6 متر و فاصله دی 1 متر است. 1 متر وضع میکنیم. دی کوچک یا فاصله میان منابع یا مو شکاف های C1 10 به نمای منفی 3 یا 1 میلیمتر است. 10 به نمای منفی 3. 5 خودش ضرب 10 به نمای منفی 6 منفی 3 متر. یا در کل گفته میتونیم که اکس پنجم روشن مساوی به 5 میلیمتر میشه. و حال فاصله نوار پنجم تاریک پیدا میکنیم از نوار مرکزی که در نوار تاریک اکس ام نصف ضریب طاق طول موج است، یعنی 2 منفی 1 لمدا دی بر 2 دی. قیمت ها را وضع میکنیم. اکس 5 تاریک مساوی است با جای قیمت وضع میکنیم 5 2 ضرب 5 منفی 1 و قیمت لمدا هم 10 به نمای منفی 6. قیمت دی 1. قیمت دی کوچک 10 به نمای منفی 3. 2 5 10 منفی 1 9. البته یک 2 هم داره، ضرب 2. 2 5 10 منفی 1 9. 9 تقسیم 2 9 بر 2 که میشه 4.5 ضرب 10 به نمای منفی 6 منفی 3 منفی 3. واحدش البته متر از در سیستم سایه است. میتونیم کوره تبدیل کنیم. اکس 5 تاریک مساوی است با 4.5 به جای 10 به نمای منفی 3 متر میلیمتر 1 میلیمتر وضع میکنیم که 4.5 میلیمتر میشه. 4.5 میلیمتر. پس فاصله نوار پنجم روشن از نوار مرکزی 5 میلیمتر و فاصله نوار پنجم تاریک از نوار مرکزی 4.5 میلیمتر است. خدا کنه که مسائل مورد قبول شما عزیزان قرار بگیره و مشکلاتتان در این راستا حل شوه. انشالله لکچر بعدی ما که تئوری است، مسائل نیست، لکچر تفرق و استقطاب است که به زودی ویدیوی لکچر هم با شما عزیزان شریک می سازم. تا ویدیوی بعد، خدا حافظ و ناصرتان.